این 4 رفتار مرد رو سرد میکنه. اگه یک مرد عاشق پیشه، کم حرف و بی اشتیاق شده، یه جای رابطه داره میلنگه. به نظره چه حرفایی مردا رو سرد و افسرده میکنه، ولی ما زنا متوجه نمیشیم. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. ممنون میشم یک پیام قشنگم برام بذارید. برای نکات جذابتر و کلی حرفای خوب حتما منو توی اینستاگرام دنبال کن. لینک رو براتون گذاشتم. همتون رو دوست دارم. بعضی وقتا زنها نمیدونن دارن چیکار میکنن، نیت بدی رو هم ندارن، حتی شاید عاشق مردشون هم باشن، ولی با یه سری رفتارا کم کم شعله رابطه رو خاموش میکنن. مردی که اولش پرشور بوده، پرحرف بوده، دل داده بوده، یه روزی تبدیل میشه به یک آدم سرد و بی اشتیاق، ساکت، و زن تعجب میکنه که چی شد؟ چرا دیگه اون آدم قبلی نیست؟ این ویدیو دقیقاً قراره همینو برات باز کنه. بریم سراغ 4 رفتاری که اگه تکرار بشه میتونه یک مرد عاشق رو از پا در بیاره. کمی شما هم فکر بکنید تا من کمی هم آب بخورم. زنی که فقط غر میزنه و هیچ وقت تشکر نمیکنه. ببین، هیچ کس از غر شنیدن لذت نمیبره، اما فرق بین اعتراض منطقی و غر زدن اینه که غر زدن توش انرژی منفیه، تحقیر هست، سرزنشه. یه خانم متأهل میگفت آخه وظیفشه که کار کنه، چرا باید ازش تشکر کنم؟ و من بهش گفتم درسته وظیفشه، ولی تو اگه ازش قدردانی نکنی کم کم حس بی‌ارزشی بهش دست میده. یا آقای میگفت من صبح تا شب جون میکنم، شب که میام خونه یه لیوان آب دستم نمیده. مردا با یک جمله ساده مثل ممنون که کار کردی، خسته نباشی عزیزم، دوباره جون میگیرن. غر زدن مردها رو میبره تو لاک خودشون، نه چون ضعیفن، چون احساس میکنن دیگه دیده نمیشن. ساده ترین راه برای زنده نگه داشتن یه مرد دیدنشه. دیدنش تو خستگی ها، تو زحمتایی که میکشه، تو تلاشش. اونقدری هم سخت نیست. یه جمله قشنگ، یه نگاه و یه لبخند و یه نوازش، همینا معجزه میکنه. زنی که مردش رو با بقیه مقایسه میکنه، مقایسه سمه. یه آقایی میگفت خانومم همیشه میگه فلانی اینجوریه، فلانی ماشین خریده، فلانی زنشو برد مسافرت، انگار من همیشه کمم. هیچ کس دوست نداره با کسی مقایسه بشه. مردا تو مقایسه شدن فقط مقایسه نمیشن، تحقیر میشن. مردی که مدام حس کنه کافی نیست، کم کم دست از تلاش و حرف زدن هم میکشه، چون هر چقدر هم که بجنگه باز آخرش بازنده است. یه خانومی میگفت میخوام بدونم بقیه دارن پیشرفت میکنن، شاید اینجوری انگیزه بگیره. ولی من بهش گفتم این راه انگیزه نیست، این راه سرکوب انگیزه است. اگه واقعا میخوای مردت رشد کنه باید بهش حس قدرت رو بدی، نه حس شکست. به جای گفتن ببین اون چی خریده، بگو با تو میتونم به همه چیز که میخوام برسم. همین جمله ساده میتونه یک مرد خسته رو بلند کنه. اگه میخوای زنان رو بهتر بشناسی، پیشنهاد میکنم پایان ویدیو حتما یه سری به پلیلیست شناخت زنان بزنید. کلی ویدیوی کاربردی و جالب اونجاست که میتونه خیلی از سوالاتتون رو جواب بده. لینکش رو در آخر همین ویدیو و همینطور در پایان دیسکریپشن گذاشتم. ببینید و حتما نظرتون رو برام بنویسید.
زنی که به ظاهر و بهداشت خودش بی‌توجه. ظاهر مهمه، اما نه فقط برای جامعه یا مهمونی و بیرون رفتن، بلکه برای کسی که شب و روز داره کنارت زندگی میکنه. یکی از دوستانمون میگفت زنم از وقتی بچه دار شدیم انگار یادش رفت زن هست. همیشه لباس راحتی کهنه، موهای ژولیده. موضوع اصلا مدل بودن و یا آرایش غلیظ نیست. موضوع اینه که به مردت نشون بدی هنوزم برات مهمه که چطوری توی چشمش دیده میشی. وقتی مرد ببینه زنش فقط واسه بیرون به خودش میرسه ولی تو خونه بیخیاله، یه حسی تو دلش شکل میگیره که میگه دیگه برام مهم نیست. یا آقای متأهلی میگفت من زنم رو هنوز هم دوست دارم، ولی بعضی وقتا با دیدنش یاد غم میافتم نه عشق. این جمله خیلی سنگینه، چون زن نمیدونه که این سهلنگاری ساده چقدر تو دل مردش تأثیر داره. یه لباس قشنگ تو خونه، یه بوی خوب، یه شونه کردن موهات، همینطوری یه آرایش سبک، همین چیزای کوچیک مرد تو دوباره گرم میکنه. زنی که همسرشو تو رابطه زناشویی پس میزنه. حتی نمیخوام تعارف کنم چون موضوع جدیه. وقتی یک زن توی رابطه جنسی دائم مردشو پس میزنه، با تأخیر جوابشو میده، سرد و بیمیل برخورد میکنه، اون مرد کم کم حس طرد شدگی رو میگیره. یه خانمی میگفت خب من خستم، بچه کوچیکه، اعصاب ندارم. و من بهش گفتم کاملا قابل درکه، ولی اگه مردت به خاطر این بی‌توجهی ها تو خودش فرو بره یا نتونه با تو ارتباط بگیره، هر دو بازنده اید. رابطه زناشویی فقط یک نیاز جسمی نیست، یک جور ابراز عشق بدون حرف، یه جور دوست دارم گفتن و یا لمس کردن هستش. یکی از دوستانمون میگفت زنم همیشه یه بهونه‌ای داره، یا بچه خوابه، یا سرد شده، یا سردرد داره. دیگه حس میکنم خواستنی نیستم. این حس نخواستگی آروم آروم مرد رو از درون توهی میکنه. مرد شاید بره تو لاک خودش، ولی چیزی که عوض میشه اینه که مرد دیگه نمیخواد، دیگه نیاز نداره و اون لحظه است که رابطه سرد میشه، خاموش میشه. اگه فقط سکوت میکنی و پس میزنی، داری با دستای خودت رابطت رو نابود میکنی. اگه میخوای بیشتر با دنیای درونی مردا آشنا بشی، حتما پلیلیست شناخت مردان رو ببین و ویدیوهای مفیدی براتون اونجا گذاشتم، میتونی انتخاب کنی و تماشا کنی. لینک رو در پایان همین ویدیو و در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. در انتهای ویدیو ببینید و لذت ببرید. حالا یه جمع‌بندی داشته باشیم. بعضی وقتا مردا فقط سکوت میکنن، ولی اون سکوت ها پر از درد، ناامیدیه، حس ناکافی بودنه. این 4 تا رفتار هر کدوم میتونه یه تیکه از دل مردتو برداره. پس اگه حس میکنی یه جاهایی تو این ویدیو خودتو دیدی، نترس، خودتو سرزنش هم نکن، ولی تغییر رو شروع کن. با یه تشکر ساده، یه حرف قشنگ، یه توجه به ظاهر یا یک آغوش گرم میتونی مردی که خسته است رو دوباره زنده کنی. عشق یه مهارته، باید یادش بگیریم و تمرینش کنیم. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن تا ویدیوی بعدی رو از دست ندی. یک پیام قشنگم برام بذار، چون واقعا دوست دارم بدونم دقیقاً کجای حرفام به دلت نشست و چی برات کاربردی بود. اگه حس کردی این حرفا یه تلنگر کوچیک برای تو بود توی رابطت، توی
اینستاگرام هم دنبالم کن. اونجا کلی نکته های ریز و طلایی هست که فقط اونجا باهات به اشتراک گذاشتم. مرسی که برای بالا بردن کیفیت زندگیت کنارمون هستی.